ایرانیان هزاران سال است که نخستین روز بهار را جشن می‌گیرند و دیرینه ترین سنت تاریخی، علمی ترین نظام گاه شماری، دقیق ترین لحظه تحویل سال و پیچیده ترین سیستم نماد پردازی درباره آیین‌های آغاز سال را به وجود آوردند. اما به راستی نوروز و مراسم پیرامون اون چقدر قدمت داره؟ نوروز کهن‌ترین آیین زنده کره زمینه و قدیمی‌ترین اشاره‌ها به جشن گرفتن روزهای آغازین بهار و 13 روز تعطیلی و 13 بدر کردن به گوشه جنوب غربی ایران زمین و فرهنگ میان رودانی مربوط میشه. اسناد تاریخی نشون میده نوروز که در بابل آکیتو نامیده میشد 3500 سال پیش در این شهر رواج داشته و همچنین رسم عیدی دادن و هدیه نوروزی در دوران هخامنشیان وجود داشته و حتی هرودوت و نویسندگان یونانی هم به اون اشاره کردند. از این رو نگاره‌های تخت جمشید احتمالاً شکلی رسمی و سیاسی از همین آیین رو نشون میده. پس قدمت این آیین هم به 2500 سال پیش برمیگرده که در مقایسه با مراسم بهاره سال نو چینی با قدمت حدود 1500 سال و جشن سال نو اروپایی با قدمتی حدود 1700 سال پیوستگی تاریخی و دیرینگی آیین‌های نوروزی را نشون میده. این در حالیه که روزهای شکرگزاری مذهبی، جشن استقلال کشورها که این روزها بدنه اصلی آیین‌های جمعی در کشورهای دنیا را تشکیل میده، تقریباً همشون کمتر از 300 سال عمر دارن. همچنین درباره سفره 7 سین باید اضافه کرد. با اینکه تقدس عدد 7 و سنت مرتب کردن چیزهای نمادین بر مبنای حرف آغازینشون هم از دیرباز در ایران وجود داشته، اما 7 سین به همین شکلی که امروز وجود داره بیشک از اوایل دوره قاجار به وجود اومده و این به حدود 2 قرن پیشتر باز میگرده. یعنی تقریباً همون زمانی که علامت ستاره داوود در اروپا کم کم برای اولین بار به عنوان نماد قوم یهود ثبت میشه و 1 قرن پیش از اون که مراسم کنونی روز ولنتاین شکل بگیره و پختن بوقلمون در شام کریسمس بین اروپاییان فراگیر بشه. پس با اینکه 7 سین در میان آداب و آیین‌های ایرانی بسیار جوان و نوپاست، اما تقریباً همزمان با آیین‌های کشورهای اروپایی شکل گرفته. گرچه هر کدام از نمادهایی که بر سر سفره گذاشته میشه پیشینه طولانی دارن. مثلا ماهی قرمز که اصولاً بومی دریاچه خوارزمه و بازنمایی هنری اون در ایران زمین قدمتی 3000 ساله داره. و همینطور پیوند این ماهی با واپسین ماه سال یعنی برج ماهی هم اهمیت نمادین اون رو در ایران باستان نشون میده. بنابراین برخلاف اون چه گفته میشه خاستگاهش چین نبوده و برای نخستین بار حدود 1200 سال پیش و در قرون آغازین هجری از راه ابریشم به چین منتقل شده. به این ترتیب 1000 ساله که ایرانیان نوروز رو با همین نام میشناسن و 2500 است که با همین شیوه جشن میگیرند و 3500 است که چارچوبش رو میشناسن و با وجود اینکه امروز بیش از 1 قرن از تجزیه سیاسی ایران زمین میگذره، اما همچنان 30 قوم ایرانی در 30 دولتک باقی مانده از ایران زمین نوروز رو جشن گرفته و هویت مشترک خودشون رو به یاد میارن. هرقدر که بنیادگرایان دینی و ایران ستیزان و قومگرایان و غرب زدگان مدرن در هماوایی تأمل برانگیزشون اونها رو از این کار برحذر داشته باشن، باز هم موفق نخواهند شد. همونطور که پیشتر از اینها مقدونیان و مغول‌ها و بلشویک‌ها و استعمارگران رنگارنگ در این راه کوشیده و شکست خوردند. از این رو مردمان ایران زمین همچون گذشته نوروزها رو جشن گرفته و سفره‌های 7 سین میچینند، جامه نو کرده و به هم عیدی میدن و عیدیدری میکنند و با آشتی و مهر و شادی هستی رو در هر نوبهار نو میسازند که این تمرین فرشگرد سازی و رمز بقای تمدن دیرین ایرانی است.